اجازه بدین توی این مرحله یه کنترلی هم داشته باشیم راجع به این که این کارا رو درست انجام دادیم. ما حالا این میل ایدز روی آن برداری میریم، نه هنوز چند تا خط اینجا هست. پس دستور کنترل رو مجددا میزنیم، این خط رو هم سلکت میکنیم، میایم لایه هاشون رو عوض میکنیم به مین ایدز. حالا اجازه بدین این دو تا لایه رو هم ما فریز کنیم چون اصلا باشون کاری نداریم. خب ما یه کار دیگه هم البته باید توی این فایلمون اول انجام بدیم روی این مسیرها. اونم اینه که چون خواهید دید که ما یه سری منحنی‌های خاصی میخوایم ترسیم کنیم که لازمش اینه که آبجکت هایی که در واقع انتخاب میشه از نوع خط باشه. این آبجکت ها از نوع پلیلاینه، یعنی شما اگه الان این کلید این ابزار رو بزنید که در واقع GIS Data Tracking برای کارهای GIS، ولی از این قضیه میشه استفاده کرد. بریم روی این میبینین که نوع آبجکت رو الان داره بهمون نمایش میده. اون وای که اول آیدی اون آبجکت نوشته به معنی پلیلاینه. برفرض اگه شما بیاد روی این براتون ال می نویسه به معنی خط، ولی اینایی که در واقع وای می نویسه به معنی پلیلاینه. این آبجکت ها باید تبدیل بشن به خط. خب برای این کار من اینم غیر فعال کنم. اول از همه که با دستور پی ادیت من این پلیلاین ها رو میگیرم و بعد با دستور جوین این قسمت و دوباره وارد کردن عبارت J برای جوین اینو تبدیل به یه پلیلاین کردم. همین کار رو روی این یکی هم انجام میدم. J هم اینجا لازمه بزنیم. و البته باید این چون میخوایم تبدیل کنیم در واقع با دستور اکسپلود کار کنیم و این پلیلاین های سبز رنگ رو که لبه ها هستن تبدیل کنیم به خط. خب ما الان دستور اکسپلود رو روی این پلیلاین و این پلیلاین میزنیم، اینا تبدیل شدن به خط. یعنی حالا میتونیم حتی کنترل هم بکنیم. باز با این GIS Data Tracking اگه روی این بریم میبینیم این دیگه این دفعه L مینویسه به معنی لاین. اینم همینطور. منتها برای این دوتا پلیلاین، یعنی این پلیلاین سبز و این، به خاطر اینکه ما اینا رو جوین کردیم، الان تو عمل جوین یه سری ورتکس اینجا درست شده. به این معنی که اگه ما اینو الان به همین صورت اکسپلود کنیم خب تبدیل میشه به 3 خط. ما میخوایم یک خط باشه از بالا تا پایین. البته میشه حالا اون خط رو مجددا کشید، ولی برای اینکه یه سری کارهایی رو هم اینجا ببینید، ما اگه بتونیم اون دوتا ورتکسی که اینجا هست، یعنی یکی این که الان سلکت شده، وقتی که سلکت شد دکمه دلیت رو روی کیبورد بزنیم، الان این ورتکس حذف شد. اینجا هم همینطور، باز دکمه دلیت رو میزنیم. به این ترتیب الان این تبدیل شد به یک پلیلاینی که فقط دو تا ورتکس اون ابتدا و انتها داره. همین کار رو روی اینم انجام میدیم. یک بار که دلیت رو اینجا میزنیم، میایم حالا روی این و یک بار دیگه کلید دلیت رو روی کیبورد میزنیم، اینم حذف شد. حالا اکسپلودشون میکنیم. به این ترتیب ما الان تونستیم که این فایلمون رو آماده کنیم. یک کار دیگه هم حالا انجام میدیم. تو منوی آپشنز توی مورد دراینگ ستینگز وارد میشیم. روی این قسمت رنگ ها دیفالت کالر مربوط به خط و حالا رنگ سایان میذاریم. مال دایره رو قرمز، مال کلوتوید رو هم زرد. این کار از این جهت خوبه که بعدن که میخوایم ترسیم بکنیم میبینیم که آبجکت های مختلف رو
که نرم افزار ترسیم میکنه با رنگ‌های مختلف قابل مشخص، یعنی مشخص تر. ما میتونیم یه لایه هم درست کنیم و اسم لایه رو بذاریم فرض کنید به نام رمز لوپس exist و میتونیم لایه رو هم تبدیل کنیم به current layer. برای اینکه لایه رو به صورت current در بیارین توی نرم افزار، شما روی اون اسم اون لایه کافیه روی این پنل دوبار یا دابل کلیک کنین. این بالا الان میبینین که مینویسه رمز لوپس exist که در واقع یعنی الان لایه کارنت شما اینه. این فایل رو هم سیو بکنیم. من میتونم همین الان چون به هر حال به این مانند ترازم احتیاج ندارم اینا رو حذف کنم، نمایش رو ببینیم. به طور کلی برای ترسیم یه قوس، حالا فرض کنیم اول راجع به قوس شبدری صحبت کنیم. برای طراحی ترسیم یه قوس شبدری شما معمولا میتونید حالا با یه سری کلوتویدی شروع کنید، بعد یه قوس دایره باشه و بعد بیاد برسید به یه قوس کلوتوید دیگه. یه نمونه ای رو من الان خدمتتون اینجا توضیح میدم نحوه کار به طور کلی به چه صورته. ببینید شما هر وقت یک دو تا خط دارید، حالا یا حتی من نمونه ایشو میتونم اینجا نشون بدم که من با دستور PL یه پایلاین رو الان اینجا کشیدم. حالا فرض کنید میخوام یک قوس کلوتویدی اینجا، دایره و کلوتوید اینجا بکشم. دستور فرض کنید کنترل S رو میتونم بزنم، یا از این منوها هم میتونید شما برید روی منوی آبجکتس، برید روی سپایرال کرو. اینجا انواع و اقسامش هست. شورتکاتش در واقع حالا تو منوها میتونید پیدا کنید. البته اینجا هم همینطور روی این ابزار میتونید بیاین و انواع و اقسام کلوتویدها هست که مثلا این سیمتریکال کرو، اینو میزنید. حالا من پارامتر کلوتوید الان شعاع رو میتونم فرض کنید بدم 70 و پارامتر کلوتوید هم فرض کنید الان نمیدونم، و کافی این پایلان رو توی نزدیکی این نقطه در واقع یکی از گره ها انتخاب کنم و من که الان ترسیم کنم این برای من داره یه قوس دایره و کلوتوید رو همزمان میزنه. اگه تو همین حالت که من دارم ماسم رو تکون میدم کلید F12 رو روی کیبورد بزنین، این اون یکی قوسش رو در واقع مال اون زاویه رو میزنه. فرض کنید من الان کلیک بکنم اینجا، این اون شکلیه که ایجاد شده. در واقع پارامتر کلوتویدش هم معمولا، بذارید من اینم راجبش توضیح بدم. من دوباره دستور کنترل S رو میزنم و اینو میگیرم. توی این حالت که دارید شما تغییر میدید، اگه کلید F6 رو بزنین که در واقع F6 به طور کلی برای تاگل کوردینیت یا برای عوض کردن مختصاته، اون این قسمت رو اگه شما نگاه کنین الان به صورت مختصات قطبی داره نمایش میده و من اگه دوباره کلید F6 رو بزنم به صورت XY داره نشون میده. زمانی که شما مختصات رو با کلید F6 تبدیل میکنید به مختصات قطبی، اون عدد اولی که اون بالا نوشته میشه، مثلا الان 44/2516 پارامتر کلوتویده، یا حالا 52 یا حالا هرچی. توی این حالتهای در واقع ترسیمی شما این آپشن رو داری که بتونید که اون مقدار رو ببینید. حالا من میتونم حتی با دستور کنترل S به جای دادن پارامتر، چون من تا حالا میدادم 72 نقطه علامت سوال، اگر به جای 2 نقطه علامت سمیکولون رو بذارم، این دفعه اینو به عنوان طول کلوتوید نرم افزار میگیره. یعنی الان فرض کنیم عدد اون بالا 35 متر به عنوان طول کلوتویده. من میتونم همینجا کلیک بکنم، این یک قوس کلوتویدی برام طراحی کرد. میتونم دوباره با دستور آندو اینو برگردونم، یه بار دیگه دستور کنترل S رو بزنم و اینو اول سلکت کنم در نزدیکی اینجا و بعد که دارم حرکت میدم حالا کلید F12 رو بزنم و فرض کنید حتی من یه همچین، البته این صدایی که میاد، این صدای اگه شنیده بشه مال حالتیه که در واقع
طولا داره زیاد میشه و شما از اون تانژانتتون، یعنی از این قسمت، در واقع داره به این صورت میشه، هرچند که براتون ترسیم میکنه اینو، ولی به هر حال میخواد بگه از این محدوده آی پی زدید بیرون. قوس کوچیکتر با کلید F12 میکشم مثلا، فرض کنید همین رو توی این قسمت هم میشه داشت. فرض کنیم حالا یه همچین قوس رو دوباره اینجا کار میکنم، اینجا این مورد. دقت کنید که توی ترسیم این نوع قوس ها شما میتونید به جای حالا دوتا خط یه پویلاین هم داشته باشید و توی هر نزدیک به هر ورتکسی که شما کلیک بکنین، در واقع سیستم اون تقاطع یا آی پی رو به عنوان جایی که قرار هست قوس بشینه شناسایی میکنه. که اینم پس در واقع به طور خلاصه شما با کلید F12 میتونید جهت قوس رو تعیین کنید که زاویه بزرگتر رو بگیره یا زاویه کوچکتر رو برای قوس دایره. اما یه سری کروهای دیگه که ما میخوایم توی این بحث طراحی تقاطع صحبت کنیم، اینها حتما نیاز داره که آبجکت هایی که انتخاب میکنید حتما نوع خط باشه و برای همین ما اونجا این آبجکت ها رو تبدیل کردیم به کروتوید، ببخشید به خط. مجموعه در واقع منحنیایی رو که الان ما میخوایم اینجا صحبت کنیم تحت نام ESC Curves توی نرم افزار CST Map هست که برای دسترسی به اونام شما میتونید بیاید روی این ابزار و بیاید روی این مورد Compound Curves که ببینید یه پرسشنامه‌ای باز میشه